من فقط اومدم چیکار کردم این آوردمش در حتی در بتال منفی 5 هم فکر بکنم منفی 5 شد همون موقع کرد اوورلود کرد. خب این خیلی خوبه. نوع تکنیک های الکتروشیمی که الان داریم تو سطح جهانی مقالهشون چاپ میکنیم، تو مقاله حتما ذکر میکنیم این داده ها و این گراف ها توسط یک دستگاه ساخت وطن بهش هوم مید ساخته شده و کلمه هوم مید همیشه هست. من فقط چند تا دونه کاربرد از جلسه پیش فراموش کردم برای شما بگم. کاربرد اپریشنال آمپلیفایر هست. البته اینو مثلا میتونید توی خونه خود شما یه دونه درست بکنه، خیلی هم ساده هست. هدف این فصل اینه که شما رو با دستگاه ها به طور ساده، یعنی نگاه نکنید دستگاه یک چیز بسیار پیچیده هست و فقط خارجی ها میتونن بسازن یا حتما ما باید از بیرون ببریم. الان تو آزمایشگاه مدرن تو کشورهای غربی بیشتر دستگاهاشون خود دانشجوها یا خود افراد میسازن. اینجور نیست که کسی از بیرون حتما دستگاه خاصی بسازه و شما اون رو بخرید و باش کار بکنه. و اگه مثلا همین الان بگم من پرویز نوروزی هستم، متولد آبادان هستم. یعنی پدرم اون موقع جزو مهاجرین به آبادان بود. میدونه که بیشتر قسمت‌های خوزستان و از اهواز گرفته به سمت آبادان مهاجرانی هستن، مخصوصا از خطه یزد و اصفهان، چون هم زمین‌های کشاورزی اونجا دارن و همطور که پدرم اون موقع یک مغازه میوه فروشی داشت اونجا توی آبادان. دیگه بعد از جنگ محل کارش هنوز آبادان بود و بیشتر وقتها اونجا کار میکرد و پول میفرستاد به اصفهان که بتونه کارش انجام بده. ما یه خانواده 8 نفره هستیم. از داشتن خواهر نعمت به خواهر محروم هستیم. تقریبا این خونه ما یه حالت نظامی داره کاملا پسرونه و حالا مادرم میونه این همه مرد واقعا سخت شد که کنترل بکنه، اداره بکنه اونجا رو. تحصیل با یه قسمتش که اجباری بود، مثل سربازه توی کشور ما که از بچه تا میاد بفهمه چی به چی میذارنش کلاس اول دبستان و رو اول ریل تحصیل تا به دیپلم. حقیقتش دیگه اواخر دیپلم بود که لحاظ ذهنی به اینجا یه معلم شیمیست هم داشتیم، جناب آقای رفیعی بود. بنده خدا آدم بسیار به کارش خیلی علاقه‌مند بود و ما رو علاقه‌مند کرد بشیم و وارد بحث‌های خارج کتاب شد و دیدیم چقدر شیرینه که خارج کتاب بحث کردن و چیزی آموختن و یاد گرفتن بیش از اون چیزی که داخل کتاب و اجبار هست. و علاقه به شیمی نه به عنوان صرف شیمی، بازی کردن با مواد و نمیدونم چیزای مختلف رو داشتم، ولی بعد که به دانشش دست پیدا کردم عجب چیز خوبیه برای شیطنت و اذیت کردن دوستان که حالا تو دوره مخصوصا تو دوره لیسانس که دیگه کاملا آشنا شده با خواص، حتی کدومش صدا میده، کدومش رنگ ایجاد میکنه. یه موقع هستی میخواستیم پوست یه نفر یه مقدار قهوه‌ای بکنیم، میدونسته چه ماده‌ای رو پوستش بذاریم و یک مقدار قهوه‌ای بشه شوخی بکنیم باش و این خود به خود روی اینکه بدون خواص مواد چیه و شیمی چی هست کمک کرد که به شیمی علاقه‌مند بشم. من هر مقطع از تحصیلم توی یه شهری بودم
دوره ابتدایی آبادان بودم، بعد اومدم مبارکه اصفهان، بعد خود اصفهان، بعد اومدیم تهران و از تهران هم رفتیم کانادا. یعنی هر دفعه یک مقطعی رو، مقطع تحصیلی رو توی شهری بودیم و این باعث شده بود که خب این تنوع خستگی نشه و هر دفعه وارد این مقطعی میشم همه چی نو بود برای من و جذاب. سایرس آدر ویدیو هست. بعد در ادامه لازم میتونم اول از آقای دکتر گنجری، آقای دکتر نوروزی که من افتخار شاگردیشون داشتم و به عنوان استاد راهنمای من بسیار سپاسگزارم و دیگه در خدمتم این سوالی باشه. ممنون. از این به بعدم استفاده کنیم زمان تحصیلات، یعنی بین تحصیلات دیپلم و در زمان دیپلمم بود و اواخر راهنمایی بود که انقلاب شکوهمند اسلامی به وقوع پیوست و زمانی بود که دیگه میتونم بگم شخصیت من در حال شکل‌گیری بود و در فضای الحمدلله شروع کرد به شکلی که یک فضای خاص معنوی در کشور حاکم بود و تغییر تحولات زیادی در کشور داشت صورت می‌گرفت. به خاطر حالا تغییر تحولاتی که بعد از انقلاب فرهنگی بود، تعداد استادای دانشگاه کم بود و بیشتر از دانشجویان دو فوق لیسانس و لیسانس به کار می‌گرفتن و زمینه خیلی خوبی بود که با زمینه آموزش اون چیزهایی که ما یاد گرفته بودیم و فرصتی به وجود بیاد که به عنوان یک معلم باشیم، خیلی فرصت بسیار خوبی بود و خیلی برای ما جالب و هیجان انگیز بود این کار. اقتصادی رو من ساختم، دیزاینش کردم، این سیستمش از عکسش فرستاده بودم و دستگاه زمان جنگ کسایی که اصلیتشون از جای دیگه بود شروع کردن به مهاجرت معکوس دیگه، از آبادان شروع کردن به جاهایی که خویشاوندانشون بودن و از اونجا اومدن. ما اصالتا اصفهانی هستیم و اطراف اصفهان، حالا یه محیطی نزدیک مبارکه که تالقونچه میگن، اونجا بودیم و بعد جنگ به اونجا برگشتیم. جنگ و دوستانی که داشتم شهید شدن تاثیر بسیار عمیق روی روحیه و رفتار من داشتن و اینکه حالا شاید این تعهدی که همون سال اول شما که چرا به کشور برگشتم واقعا شرمندگی. آدم یه موقع فکر میکردم حالا بعد از 70 سال 80 سال هر چقدر خداوند عمر بده من تو کشور خارج فوت بکنم، در اوج حالا علمی حتی جایزه نوبل هم بگیریم، همه اینا. بعد یک سوال آیا میتونم جواب بدم به دوستانی که شهید شدن، دوستانی که علاوه استعداد بعضیاشون حتی جلوتر از من بودن و رفتم جانشون رو فدا کردم، اون دنیا میخوام چی جوابشون رو بدم؟ بگم همش فکر خودم بودم دیگه، تونستم اون چیزایی که خودم میخواستم به دست آوردم. آیا اون دینی که داشتم واقعا به مردمم عطا کردم؟ اونا جونشون رو دادن، من چی دادم؟ اینا این کارا رو کرده، اینقدر فداکاری که آیا اینقدر من شجاع بودم که مثل ایشون عمل بکنم؟ می‌بینیم نه، اون اندازه نبودیم که بتونیم بریم مثلا جونمون رو برای کشورمون به میون بذاریم و از دستش بدیم.
خوشبختانه صبح که میام این طرف اصلا ترافیک نیست، یعنی فقط بعد از ظهر گاهی وقتا من مجبورم تا ساعت 9 شب بمونم انسیتو که تا میگم این وقتی که تو ترافیک از بین میره خب میرم تو سر محل کارم میمونم، بعد دیگه 9 اینجا دیگه کاملا خلوته، در از 10 دقیقه میرسم به خونه. چیزی که الان میبینیم تقریبا 10 دقیقه تو همین خیابون گرفتاری میکنم. خب داریم میریم به آزمایشگاه یا قسمت ساخت دستگاه هامون که در طبقه 4 هست. طبقه 4 اینجا بیشتر بخش صنعتی انسیتو هست. اولین پمپی که ساختیم سال 82 بوده که میبینید که تجربه کمی روی تولید پمپ داشتیم. بعد پمپ رسید به سال 89، اینو مال سالهای 90 هست و دست آخر سال 92 این نوع پمپ ها رو شروع کردیم که تقریبا یک ورژن بالاتر هست و 93 پمپ های جدید رو ساختیم با کارایی بیشتر و دارای ظرفیت بهتر. ما اسم دستگاه هامون برای اینکه یک برندی رو برای خودمون بذاریم تحت عنوان اولترالب هست. نگاه بکنید، اولترالب برند آزمایشگاه ما هست و که روی اینها گذاشتیم. سمیناری که توی سمینار الکتروشیمی بود اونجا دستگاهی که معرفی میکردم گفتم فعلا دستگاه های تجاری که در ایران فروخته میشه پیش دستگاهی که ما داریم میسازیم یک اسباب بازی بیشتر نیست و اینو به صراحت جلوی تمام اساتیدی که بودن اونجا اذعان کردم و اونها هم تایید میکنن کارهایی که ما با این دستگاه داریم میکنیم شما اصلا نمیتونید در دستگاه های کامرشال بسازید. بگیرم که خدا درستی بکنه بالاخره بگه این رو در گرفته دیگه نمیتونیم ما هم چیزی بکنیم. روزها رو گره ولی گاوم مرد. حالا این عصبانی شده بود و با خدا گفت خدایا مگه ما رمزون نیاد هستی بودشو میکنم. فکر کرد که مثلا این روزه که ما میگیم خدمتی داریم به خدا میکنیم. وقتی هم دارم کار میکنم حتما باید تلویزیون روشن باشه چون احساس تنهایی میکنم، زود حوصله‌ام سر میره و اینه که گوش کرده گاهی وقتا یه سخنرانی مثلا همین آقای الهی قمشه‌ای باعث میشه که من یک ساعت از دفتر اصلا نرم بیرون. 3 تا شبکه هست که اینا رو پشت سر هم گذاشتن. شبکه 4 هست، مستند هست و سلامت، چون این مستندهای خیلی خوب پزشکی هست و گاهی وقتا اینها ایده های جدیدی رو تو ذهن من میذاره و برای همین من خیلی اینا رو ضبط میکنم. الان تقریبا یه هارد درایوی دارم بالای 1 ترا هست پر این مستندات هست. دانشمندان برتر را به کار بگیرن. فکرمو گفتم، بهم گفتن انجام این کار خیلی سخته. شرکت کنندگان باید به سوالی پاسخ دهند. $1600. نه، یکی از خصوصیت های هایپر اکتیویتیه، چون یکی از خصوصیت های افراد این نوع افراد اینه که میتونن مولتی دایم، ما مثل ویندوز میمونیم که چند تا پروگرام همزمان میتونیم بیاریم بالا هر دفعه به یکیش فوکوس بکنیم روی یکیش برای همه رو لود میکنه. بقیه افراد خیلی افراد مثل سیستم داس میمونن، فقط در یک زمان یک برنامه رن روی سیستمشون، ولی ما نه. هایپر اکتیویتی هم محاسن داره هم معایب داره. محاسنش اینه که آدم میره به سمت کارهایی که با دست و فعالیت انرژی سوز هست و بعدش اینه که جای کمتر میتونه بشینه و درس بخونه. بگن صبح تا تو آزمایشگاه کار بکن، هیچ موقع خسته نمیشه. یعنی من روزایی که از صبح تا عصر میام دانشجو به من میگن خسته نباشی، من میگن عمرن جوابشون میدم که عمرن من خسته بشم. کانادا رفتن من البته 2 دوره فوق لیسانس که طبعا مدرسان بورسیه بودیم، تونستن افراد تو سال آخر که هنوز تز نداشتن شرکت بکنن و
در اون مقطع شرکت کردم و در رشته تجزیه تونستیم بورس اعزام رو بگیریم و به کانادا برم. پنجره میدین شاید یه برف کوچیکی داره میاد. اونجا منفی 40 درجه هست، 38 درجه 40 درجه و بسیار سرد، ولی کسی سرما نمیخواد چون میکروبی سالم نمیموند. همه چی فریز میشد. فریزر که توی خونه داریم منفی 17 درجه است. الان متوجه میتونیم بشه که منفی 40 درجه یعنی چی. تعداد زیادی که به کانادا رفتن خب اون تعهد مالی رو خریدن و به نحوی موندن، حالا بعضی هم نخریدن و موندن. ولی نکته‌ای که وجود داره که آدم دوست داره که تو محیطی باشه علاوه روحی اقناع بشه و من فکر میکنم که توی کشور خودم به خاطر اینکه حالا آدم فکر میکنه که اون سرمایه‌گذاری کشور براش کرده و داره ادا میکنه و دینی که به مردم خودم دارم ادا میکنم، این یه قناعه روحی به آدم میده و این باعث میشه که آدم احساس بکنه زنده است. اینا جوایز خاصی است که هر سال که در دانشگاه تهران بودیم جایزه گرفتیم. مثلا طرح برتر بود، یکیش به عنوان پژوهشگر برجسته دانشگاه، طرح برتر، پژوهشگر نمونه و عناوین و مدال‌های نقره و طلای دانشگاه تا در زمینه پژوهش بود گرفتم. اسمش الان فراموش کردم. هر کدوم یه اسمای خاصی داره که من یادم میره. جایزه مؤلفان پرتولید دانشگاه تهران در پایگاه استنادی ISI به دو زبان، حالا زبان فارسی میخوایم بگیم، اینه که یک نمایه‌ای از تعداد مقالات منتشر شده در مجلات معتبر جهان هست، یا بهش میتونیم بگیم scientific information هست. به این صورت که در دنیا تمام کارها و تحقیقاتی که میشه به صورت مقالاتی که منتشر میشه در این سایت دسته‌بندی میشه، رتبه‌بندی میشه و شما میتونید به این صورت اگر بخواید در مورد موضوع جدیدی کار بکنید میتونید برید داخل این دیتابیس و ببینید چه کارهایی تا به حال انجام شده که شما بتونید مرز دانش اون علم را چیکار بکنید به دست بیارید. تعداد کتابایی که نوشتیم حدود 3 تا کتاب کامل هست و حدود تو 10 تا کتاب هم به صورت بخش مشارکت داشتیم، بخش‌های مختلفی هست. بهترینش اون امریکن پابلیشر بوده که تونستیم با همکاری آقای دکتر گنجلی و 2 تا از دانشجوهامون تونستیم یک کتاب مشارکت داشته باشیم برای اولین دایره المعارف حسگرهای جهان که حدود 12 جلد هست و به عنوان یه ایرانی افتخاریه که بالاخره تو اون دایره المعارف جهانی که تنها دایره المعارف حسگرا هست ما هم یه نقشی داشته باشیم و اسم ایران و اسم دانشگاه تهران رو آورده باشیم. گاهی وقتا این که آدم تو حالتهای روحی قرار میگیره، مخصوصا تو حالت روحی نسبتا ناراحت، مضطرب، یا اینکه یه چیزی یه موضوعی داره ذهنش رو آزار میده، حالا سر یه چیزی نسبتا شاید عصبانی شده، ناراحت شده، احتیاج داره برای یه لحظه از اون واگن فکر جدا بشه. بهترین چیزی که من پیدا کردم تو این محیط شطرنجه. با 7-8 تا دونه حرکتی که روی اینجا انجام میدم این به حالت آرامش که رسیدم میرم دوباره میشم سر کار دیگه. متأسفانه فرهنگ قالبی که توی کشور ما بین دوستان وجود داره یا هموطنان وجود داره اینه که جنس خارجی رو بهتر میخرن. حالا تحریم باعث شده که جنس خارجی اصلا تو این زمینه، اصلا تو زمینه تحقیقاتی وجود نداره. اینه که مشتریای زیادی داریم که بتونن اجناسمون رو بفروشیم و دلاری هم وجود نداره که اینا بتونن به راحتی برن خرج کنن، باز میان سراغ ما. و از این لازم چون تولید کننده هستیم هر چیزی که نیاز داریم تو کار تحقیق همینجا خودمون تولید می‌کنیم. بنابراین تحریم اونقدر تأثیری در زمینه کارمون نداشت. این نمونه ای هست که همینجا ساخته شده. اون روز صبح که به شما میگم تحریم تأثیری نداره به خاطر که این نوع دستگاه‌ها رو ما اینجا تولید میکنیم و حتی الکترود، سل و همه چیز اینجا خودکفا هستیم.
مخلوطی از سه نوع تقریبا شنه، سه نوع شن هست که با هم دیگه و دو فاز هست، یه فاز و روغن که اینها این حبابا باعث میشه که و نیروی جاذبه این شروع کنه ریختن پایین. ببینید با سرعت بالای شروع میکنه اومدن پایین و یه تصویر جدیدی به وجود میاره. اصلا شناختی نداشتم رویشون. خب دامادمون معرف بودن دیگه، ایشون معرفی کرده بودن، از لحاظ خانواده تایید شده بودن، ولی خود ایشون رو نه، من شناخت نداشتم اصلا. من 2 ماه ایران بودم و کل این داستان خواستگاری تا ازدواج و سفر کلا تو 2 ماه بوده. اینه که یک مقدار زیادی فشار روحی و روانی هم روی خانمم بود که خب بالاخره توی 2 ماه یک فرد جدیدی وارد خانواده شده و تازه بعد از میخواد با این فرد بری یه جایی که 15,000 کیلومتر فاصله داری. به محض اینکه تاریخ دفاع منو شنید از اون موقع دقیقه شماره که بیم ثانیه شماره میکرد که زودتر دفاع بکنم و برگردیم. ما 12 شب رسیدیم تهران، اولین پرواز اصفهان 6 صبح بود، یعنی نذاشتیم حتی بشه 8 9 اولین پرواز اصفهان، یعنی من بس سریع برمیگشتم اینجوری بگم. اون پرنیا هستن و اون یک دختر کوچکترم آیدا هست. ایشون دیگه داره وارد یک دانشگاه میشه، پیش دانشگاهی شیشم. و اینم حالا جدایی بوده که خاطراتی بوده که این اولین مصاحبه‌ام بوده توی دانشگاه تهران که تو خانم هم اینا دیگه پرسیدید ازش که جمع میکنه و این هم زمانی بود که اولین به عنوان دانشمند بین‌المللی دانشگاه تهران یه بار فقط اینطوری شد، اونم اول راهنمایی بودم که مصاحبهش تو روزنامه بود، بعد اونو بردم مرسه، بعد همه مثلا خیلی تحسین کردن و مثلا دیدن، فقط همون. بارای دیگه حالا به نظر خودم مثلا زشت می اومد بخوام هی بگم، مثلا کار خوبی نبود، ولی فقط همون بار بردم. این بود صفحه اوله. عنوان جشنواره هست که به عنوان پژوهشگر برجسته دانشگاه. خب ایشون خیلی پدر سختگیری هستن، مثلا خیلی حضور 100% مثلا که این کارو بکن اون کارو نکن، مثلا راجع به اینجور چیزا با دوستان حرف میزنم که این کار مثلا نمیشه بکنم یا این کارو میشه، ولی راجع به کارشون نه چیزی، یعنی زیاد صحبت نمیکنم که یعنی میخوام حالا پوز بدم، نه چیزی نمیگم. الان خوبه 76. علم هم ثروت میاره برای یک مملکتی، برای یک مردمی، و هم دین میاره و هم فرهنگ. همه اینها در سایه علم هست. ما موحدهای بسیار زیادی رو میبینیم. محاله کسی در علوم تجربی قرب کنه و به یه درجه‌ای برسه و خدا رو انکار بکنه. انسان وارد این عرصه که میشه نظم و وجود یک روح واحد را میبینه، به معنای واقعی به یقین میرسه. اینجوری بگم که یک دانشمند اگه بتونه تا اون لول، تا اون سطح برسه، یک موحد واقعی خواهد شد.